سلام و درود. نزن جلو، میخوام یه چیز مهمی بگم. ویدیوهای مشابهی که بازی معرفی میکنن معمولا یا از جایی کپی شدن یا بازی‌ها با دقت کمی انتخاب شدن. ولی من تک تک این بازی‌ها رو یا ورژن‌های قبلیشون رو بازی کردم یا کلی ویدیو در موردشون دیدم. پس مطمئن باش که این لیست بهترینه. بریم سراغ اولیش. سنوا ساگا هلبلید 2. این شاهکار جدید یه سفر وحشیانه رو روایت میکنه از جنس بقا که سنوا اسطوره واکینگ‌های ایسلند برگشته تا اجازه نده کسی قربانی استبداد بشه و تو این راه باید بر تاریکی درونیش و تاریکی جهان بیرون غلبه کنه. تو این ورژن مثل قبلی شاهد سینماتیک فوق خفن از استودیوی نینجا تئوری هستیم و جلوه‌های بصری خیره کننده که با صداگذاری عالی همراه و از اونجایی که ما گیمران نماز شب خون هستیم ترجیحاً اجازه بدید درباره محتوای عمیقاً خاک بر سری این بازی چیزی نگم. فقط بدونید که 21 می 2025 قرار بیاد و صنعت گیم رو رنده کنه. دایجستد یه بازی ترس و وحشتی با چاشنی بقاست که از زاویه دید بادیکم محیطی جهانباز رو ارائه میکنه و آنتاگونیست اصلی که همیشه باید ازش فرار کنیم یه مار مخوف و غول‌پیکره. تو این گیم باید تلاش کنیم که هضم نشیم و همه ابزارها و راهکارها به در رفتن ختم میشه. فراری خوفناک که در کنار یه گرافیک معرکه شرایط فوق‌العاده سنگین و گیرا ایجاد میکنه. هر بار که این بازی رو شروع کنید تجربه کاملا جدید و متفاوت از دفعه قبل دارید و مکان‌های متفاوتی میبینید که هیچ چیز تکراری نیست و گیم پلی به صورت تصادفی پیش میره و همین موضوع باعث شده که تمرکز زیادی بخواد. گفته شده تو یکی از روزهای بین می تا آگوست 2024 منتشر میشه. گریزون وارفیر باید تنهایی یا با یک گروه 4 نفره از دوستاتون وارد جزیره لامانگ به وسعت 42 کیلومتر مربع بشید و مأموریت‌هایی رو انجام بدید و با چند صد واحد هوش مصنوعی و پلیرهای دیگه بجنگید. منطقه‌ای که بازیکن‌ها توش قرار میگیرن به طرز مرموزی قرنطینه شده که پلیرها باید این راز رو کشف کنن و دلیل این اتفاقو پیدا کنن. این تاکتیکال شوتر چه غیر از رقبای سرسخت اسکیپ فرام تارکوف که خیلی واقع‌گرایانه طراحی شده و شور و هیجان خاصی داره. همین چند روز پیش تو تاریخ 30 اپریل نسخه ارلی اکسسش منتشر شده و سازنده‌هاش قول دادن خیلی سریع رفع باگ بشه و آپدیت‌های خفن براش بدن. پس اگه دوست داشتید میتونید همین الان تستش کنید. آن رکورد شوتر اول شخص با گرافیک گیمر کش. این گیم تاکتیکال فوق‌العاده جذاب ساخته شده و دست کمی از تصاویر واقعی نداره و مکانیزم تیراندازیش خیلی طبیعی طراحی شده. جوری که من متوجه شدم سازنده‌هاش توجه زیادی به داستان داشتن و تو این بازی پلیر باید پرونده‌های جنایی زیادی رو بررسی بکنه و تعاملی منحصر به فرد با شخصیت‌های دیگه داشته باشه. توسعه دهنده این پروژه رو به رمان‌های جنایی تشبیه کرده و تاکید داشته که با یه عنوان شبیه‌ساز مواجه نیستیم و المان‌های کارآگاهی رو در قالب شرایط تک نفره تقدیم حضورتون میکنه که به خاطر خشونت زیاد برای بزرگسالان ردبندی سنی شده و زمان انتشارش رو توی 2025 محتمل میدونن. متال گیر سالید دلتا اسنیک ایتر مخفیکاری، ماجراجویی، اکشن و شبه بقا. یه ابربازسازی وفادار به نسخه اصلیه که میگه برو وسط جنگل استتار کن. ابرقدرت‌ها مخفیانه در حال ساخت سلاح‌های کشتار جمعی هستن که یه سرباز نخبه در 1960 میلادی میزنه به دل خطر و از وسط تهدیدها و تله‌ها عبور میکنه تا جلوی سیاسیون وحشی رو بگیره. فکر کنم کمتر گیمری باشه که با این فرانچایز قول و خالقش کوجیما آشنا نباشه. کنامی بعد از شکست‌های پی در پی چند سال گذشتهش بالاخره تصمیم گرفته به اوج برگرده، ولی این بار بدون کوجیما. با اینکه گرافیکش عالیه، امیدوارم کنامی گند نزنه تو تمام خاطرات بچگی اونها. یه چیز درست حسابی تحویل بده که در خور این گیم خاص باشه. هنوز تاریخ دقیقی برای انتشارش تعیین نکردن ولی احتمالاً تا 2025 میاد. لاست فرگمنت شوتر اول شخص سبک بقا با چاشنی رعب و وحشت که توسط استودیوی مستقل ناهیل اینین ژاپنی در حال ساخته که پلیر رو دعوت میکنه به جنگی روانشناختی توی بیمارستان متروکه. سازندش گفته که تک تک اجزای این بازی دستساز و هیچ گونه اقتباس یا الهامگیری یا کپی از چیزی یا جایی نکرده و همه چیز زایده ذهن خودشه که اینا رو تو آنریل انجین 5 پیاده سازی کرده. انقدر خود سازنده و فضای بازی مرموز و اطلاعاتی ازشون وجود نداره که بعضیا شایعه کردن که اصلا این قرار نیست یه بازی باشه و صرفا یه فیلم کوتاهی که هیچ زمان انتشار یا پلتفرم خاصی هم براش اعلام نشده. یا بعضیا تو ردیت میگن وقتی این ویدیو رو منتشر کرده احتمالاً بعدش سکته کرده مرده و دیگه نتونسته ادامه بده. دث استرندینگ 2 ورژنی اکشن‌تر و خشن‌تر از قبلی که قرار گیم پلی جذابی رو ارائه کنه. کوجیما گفته از نقاط ضعف نسخه پیشین درسای مهمی گرفته و قول داده جبران کنه و یه اکشن ادونچر دلهره آور
واقعی تحویلمون بده. جهان بازی پویاتر شده و بلایای طبیعی مثل زلزله و سیل و آتش سوزی جنگل بهش اضافه شده که شرایط رو غیر قابل پیش بینی تر از قبل و چالش برانگیزتر میکنه. کوجیما گفته ماجراجوهای این بازی تو جهان قبلی اتفاق نمیفته و قراره به طور کلی وارد قاره جدید بشیم با اتمسفری خاص که مختص این گیم طراحی شده. به احتمال خیلی زیاد انحصاری PS5 هستش و تو سال 2025 منتشر میشه. خب قبل اینکه بریم سراغ بازی بعدی باید بگم که نظرات شما باعث میشه من بدونم از کدوم محتوای کانال بیشتر خوشتون میاد و میتونم ویدیوهایی با سلیقه شما که به دردتون میخوره بسازم. پس کامنت یادتون نره. مرسی. بادی کم این بازی رو دو تا جوون که یکی 17 سالشه و اون یکی 20 سالشه ساختن. شوتر اول شخص گروهی از نوع دث مچه که دو تا تیم باید بیفتن به جون هم. گیم پلی این بازی خیلی روونه و پلیرها موقع پلی دادن عملاً نسل جدید و پیشرفته ویدیو گیم رو تجربه میکنن. صداگذاری چند بعدی و گرافیکی که چشمای آدمو نوازش میده باعث شده یه اثر به یاد موندنی خلق بشه. از شروع 2024 تا حالا تو حالت پلی تسته که امیدوارم زودتر رفع باگ بشه و بهینه بشه برای 2025 بزنیم به بدن. پارانورمال تیلز ماورای درک ماست تو دل منظره ناراحت کننده با غم از دست دادن عزیزان که همراه شده با ترس و وحشت روانی. داستان این بازی الهام گرفته شده از فیلم‌های معروف ماوراءطبیعیه که داخل بازی هم با دوربینای VHS و موبایل سر و کار داریم و جلوه‌های صوتی مخوف انتظارمون رو میکشن. این گیم مستقل توسط استودیوی دیجیتال سایبر کریز ساخته شده که اعلام کردن میخوان توی 2024 بازی رو منتشر کنن اما قول نمیدن و ممکنه نرسن و موکول بشه به 2025. پراجکت فروشس یه مزدور خیلی حرفه‌ای سیگنالی از یه فرد ناشناس دریافت میکنه که حاوی پیغامی عجیبه. یه تماس ناگهانی از شخصی در دل طبیعت. هدف اولیه بازی کشف رمز این پیغامه ولی در ادامه پلیر خودش رو وسط تعداد زیادی از موجودات عجیب و غریب و دایناسورها میبینه. گرافیکش عالی و فضاسازیش خیلی حرفه‌ای. اگه اهل بازی‌های تهاجمی و سرعت و انفجار و تیراندازی‌های زیاد هستید، این بازی کاملا مناسب شماست و رفته رفته دشمنای زیرک با هوش مصنوعی خیلی قوی میان سراغتون که اگر فرز و تیز و بز نباشید خوراک کوسه ها میشید. OMYOG توسعه دهنده این گیم گفته که میخواد توی 2024 بازی رو منتشر کنه ولی اینجوری که این استودیوی کوچیک داره پیش میره و میخواد یه بازی تریپل ای ارائه کنه بعید میدونم 2024 بتونین بازیش کنین. ایندیانا جونز اند دی گریت سیرکل. حالا که تا اینجای ویدیو اومدی و لایکم کردی میخوام یه ابر گیم دیگه رو فراتر از تعدادی که گفته بودم بهت معرفی کنم. بازی تو حالت اول شخص طراحی شده که توسط غول بازیسازی یعنی بتستا قراره یه اکشن ادونچر رو تحویلمون بدن. ایندیانا تنها نیست و یه زن ژورنالیست هم این بار همراهش هست به نام جینا که وقتی داره دنبال قدرت باستانی میگرده با ایندی آشنا میشه و با همدیگه تلاش میکنن که این قدرت به دست افراد شرور نیفته. دشمن اصلی یه محققی که به حزب نازی وفاداره و فرد خیلی باهوشی و نقش مهم و اساسی هم تو داستان بازی داره. گیم پلی بازی ترکیبی از جهانباز و داستانی و خطی رو ارائه میده و پلیر نبردهای تنبدهن و مخفیکاری و معماها و گان پلی رو تجربه میکنه. این گیم تو 3 محیط مختلف روایت میشه که اول تو واتیکان و دوم اهرام ثلاثه مصر و یکم تو تایلند و در نهایت به معابد زیبای هیمالیا کشونده میشه. سازنده‌هاش گفتن که برخلاف تصور همگان این سری از ایندیانا جونز آزادی عمل منحصر به فردی به بازیکن‌ها میده و قراره توی همین 2024 منتشر بشه. پس اگه دوست داری بازم ویدیوهای اینجوری برات بسازم سابسکرایب یادت نره مهربون.